سلام به همه. تو این عصر تکنولوژی کار بر روی قاچاقچیا سخت شده. فرودگاه‌ها و ایستگاه‌های قطار مجهز به اسکنرهای قوی‌اند که کاملاً می‌تونه فرد رو اسکن کنه و افسرای باهوش امنیتی چمدوناشون رو بازرسی می‌کنن. این آدما تو دوران خدمتشون به موردای زیادی برخورد کردن و مسلماً گول کلک‌های بی‌ارزش خلافکارا رو نمی‌خورن. مجازاتشون حتمیه، اما این کلاهبردارا حاضرن به خاطر پول دست به هر کاری بزنن. بعضی وقتا هوششون حتی مرزبانها رو هم شوکه میکنه. تو این ویدیو نابغه های واقعی قاچاق رو نشونتون میدیم. بریم ببینیم. تب طلایی. قاچاق یه راه سری برای رسیدن به پوله. قاچاقچی ها حتی از قاچاق چیزای سادهی مثل آدامس و گوشی های هوشمند پول خوبی به جیب میزنن و وقتی نوبت طلا بشه اونا میتونن برنده میلیون ها دلار بشن. مرزبان هندی مردی رو دستگیر کرد که 2.2 پوند طلا توی شورتش جاسازی کرده بود. این فلز با ارزش رو به درز شورتش دوخته بود. با این حال گیج نشید، مثل اینکه قاچاق راحت تر و دزدکی تر شده. طلا ذوب شده و یه حالت خمیری به خودش گرفته، مثل اینکه مجرم تصمیم گرفته جای طلا رو امن کنه و اون طلای خمیری رو به لباس زیرش دوخت. با این وجود این کار خیلی بهش کمک نکرد. این چند ساله هند پیشکسوت واقعی قاچاق طلا شد. قیمت این فلز در کشورشون 1.5 برابر قیمت بازارهای جهانیه. به خاطر همین پاسگاه‌های مرزی پر از کسایی که میخوان راحت پول به دست بیارن. بعضیاشون تصمیم گرفتن یه چیزایی درست کنن. برای مثال اینجا میتونین یه جاروبرقی معمولی ببینید. موتورش با شمش‌های طلا پر شده. یه همچین دستگاهی خیلی سنگین‌تر از جاروبرقی‌های معمولیه و مامورای گمرک تصمیم گرفتن اونو کامل بررسی کنن. برای رسیدن به اون چیزی که دنبالش بودن مجبور شدن تا ته موتور رو بیرون بریزن، اما آخرش قاچاقچی با مجازات جدی روبرو شد. قاچاقچی‌های هندی دوست دارن کالاهای غیرقانونیشون رو جایی قایم کنن که مأمور تنبل امنیتی فرودگاه سخت بتونه پیداش کنه. این خلافکار تصمیم گرفت تلاشو تو دستگیره‌های استیل در جاسازی کنه. یکم طول کشید تا مأمور با تجربه گمرک این فلز با ارزش رو پیدا کنه. قاچاقچی اینجوری 66 پوند طلا رو می‌خواست قایم کنه، اما حالا باید تو دادگاه توضیح بده که چطور این فلز با ارزش رو تو دستگیره در جاسازی کرده. پول توی قضا. ممکنه شما نه تنها برای واردات غیرقانونی طلا، بلکه برای قاچاق پول هم زندانی بشید. وقتی پایه یه سود کلان در میون باشه، خلافکارا بیش از حد خلاق میشن. توی فیلم دیگه از فرودگاه هند، مامورای گمرک یه جعبه شیرینی باز کردن، اما نه برای اینکه شیرینی بخورن. بعد از اینکه زیر جعبه رو پاره کردن، بسته‌هایی از ارز خارجی پیدا کردن که خیلی تر و تمیز زیر شیرینی چسبیده بودن. مامورای گمرک نمیگن که چقدر پول زیر شیرینیا پیدا کردن، اما اونا صاحب جعبه ها رو متهم کردن. اینجا حتی یه راه حل کلی تر برای قایم کردن اسکناس های رول شده تو بادوم زمینی وجود داره. موندم چقدر طول کشیده که قاچاقچی دوباره پوسته ها رو به هم بچسبونه. ظاهراً قاچاقچی های هندی فکر میکنن قضا یه جای فوق‌العاده برای جاسازی اشیاء ممنوع است. از قایم کردن پول توی موزها چی میشه گفت؟ خیلی راحت دور یه دست پول نوار چسب قهوه‌ای پیچیده و بین دو تیکه پوست موز گذاشته. به نظر خیلی سخت نمیاد، اما ظاهراً قاچاقچی ها اینجوری میخوان مامورای گمرک ماهر رو دور بزنن. مامورای گمرک هندی همیشه گوش بزنگن و حتی ساده ترین چیزها که تو نگاه اول خیلی معمولی میان رو بازرسی میکنن. این کیف هیچ چیزی برای مشکوک شدن نداره، اما وقتی آسترش رو باز میکنین همه چی عوض میشه. اسکناس ها خیلی تر و تمیز تو آسترش جاسازی شده بودن که ارزششون به 27 هزار دلار میرسید. مامورای گمرک وقتی اسکنش کردن متوجه این اسکناسا شدن، اما برای اینکه مطمئن بشن کیف رو گرفتن و توشو بازرسی کردن. بعد مسافر بیچاره متهم به حمل غیرقانونی ارز خارجی شد. انبار کردن سیگار. طبق گزارش سازمان بهداشت جهانی 1 بیلیون نفر تو دنیا سیگاری‌ان و تعدادشون داره هر سال بیشتر میشه. قاچاقچی‌ها از این قضیه سوء استفاده میکنن و از این عادت‌های بد مردم کلی سود میکنن. سیگار بیشتر از جنس‌های دیگه لب مرز قاچاق میشه. قاچاقچی‌ها از هر کلکی استفاده میکنن تا به محموله‌شون برسن. یکی از این مخفیگاه‌هایی که مامورای گمرک اوکراینی موقع بازرسی رول‌های کاغذ تو مسیر اتحادیه اروپا پیدا کردن، قسمت خالی وسط رول‌های کاغذ بود که با بسته‌های سیگار پرش کرده بودند.
پلیس کلن بیش از 200,000 بسته پیدا کرد که ارزششون 270,000 دلار بود. خلافکارا سیگارایی میخرن که مالیات کمتری بهشون بخوره. بعد اونا رو تو کشورهایی میفروشن که سیاستهای سختتر و شدیدتری برای دخانیات دارن. این محموله رو مامورای مرزی استرالیایی کشف کردن. صاحب محموله سعی کرده بود اونها رو تو موزاییک قایم کنه. اما شاید به این فکر نکرده بود که هیچ بویی رو نمیشه از بینی سگ‌های پلیس مخفی کرد. اینجا قاچاقچی ها تصمیم گرفتن کف کامیون رو تبدیل کنن به یه طاق مخفی. مامورای گمرک سنگاپوری فوراً متوجه وزن اضافی ماشین شدن و خیلی سریع دخانیات غیرقانونی رو پیدا کردن. کلن قاچاقچی ها دوست دارن توی جای بزرگ جنسشون رو جا به جا کنن، اما خب استثناهایی مثل این توپ فوتبال هم وجود داره. تو استرالیا یه محموله سیگار غیرقانونی دیگه تو قرقره قلابی کابل جاسازی شده بود. شاید قاچاقچی طراح خوبی داشته، اما آخرش که باید بره زندان. و این خانم یه راه ساده رو انتخاب کرد و سیگارها رو توی لباسش قایم کرد، اما مامورای ظالم از این مدل جدید قاچاق خوششون نیومد و مجبورش کردن هر چیز غیرقانونی که داره رو بچینه روی میز. اگه قاچاقچی ها بلد بودن که چطور این همه جنس رو قایم کنن، این همه به خودشون زحمت نمی دادن همچین نقشه های پیچیدهی برای جا به جای جنساشون بکشن. قاچاق حیوانات. مسافرت با حیوانا خودش یه چالشه، البته نه به خاطر مسئولیت هایی که صاحبش برای نگهداریش داره و یه سره حواسش به اون حیوان باشه. خود حیوان هم اذیت میشه، به خصوص وقتی که پای پروازهای بین المللی در میون باشه. اما وقتی حرف پول بیاد وسط، دیگه این چیزا برای قاچاقچی ها مهم نیست. اونا حتی اگه اون حیوان کمیاب یا روبه انقراض باشه هم براشون مهم نیست که چی ممکنه به سرش بیاد. تو استرالیا مامورای گمرک خیلی خوب این چیزا رو میدونن و از معامله های غیرقانونی حیوانا جلوگیری میکنن. بعد از دیدن یه چیز گرم تو تصویرگر حرارتی، اونا بسته اسباب بازی بچه‌ها رو باز کردن. یه بزمچه پیدا کردن که توی جوراب پیچیده شده بود. بعد از بازرسی کل چمدون، مامورای مرزی یه عالم خزنده کمیاب پیدا کردن که داشتن میمردن. بعد از پرواز حیوانای بیچاره رو توی جای سرد و تاریک گذاشته بودن، اما وضعیتشون برای خلافکارا اصلا مهم نبود. یکی از مامورای مخفی گونه‌های مارمولکی رو دیده بود که در حال انقراضن. خلافکارا فقط خزنده‌های آروم و ساکت رو قاچاق نمی‌کنن. گاهی پرنده‌ها چشمشون رو می‌گیره. پلیس‌های محلی جامائیکا مردی رو دستگیر کردند که 34 تا فنج توی چمدونش قایم کرده بود. تو آمریکا از این پرنده‌ها برای مسابقه‌های آواز استفاده می‌کنن و هر کدومشون 1000 دلار می‌ارزه. قاچاقچی پرنده‌ها رو تو بیگودی گذاشته بود و دورشون یه پارچه نازک پیچیده بود. با این حال پرنده‌ها شروع به جیک جیک کردن و بقیه مسافرا به مامورا گفتن که از چمدون این مرد صدای جیک جیک پرنده میاد. اون متهم به قاچاق حیوانات و یه جریمه سنگین نقدی هم شد که تا مدت‌ها شکنجه حیوانا از یادش نره. بچه مشکوک. حتماً شما هم از این خاطرها داشتین که یه چیزی تو ویترین مغازه دیدین، اما چون پولتون نمی رسیده نتونستیم بخریدش. اگه این براتون پیش اومده باشه، میتونید قهرمان بعدیمونو درک کنید. مرزبانای اوگاندا اولش فکر کردن اون مادریه که داره با بچهش لب مرز راه میره، اما ظاهر بچه خیلی هم ساده نبود. اون از لوازم آرایشی ممنوعه پر شده بود. تو این قسمت آفریقا بازرسی بدنی خیلی رایج نیست. بیشتر وقتا مامورای گمرک شهروندا رو از فاصله دور میبینن. حتما مامان اون بچه قلابی از اینکه نتونسته کرم مورد علاقه‌شو تو کشورش استفاده کنه خیلی ناراحت شده، اما ای کاش به هر قیمتی قانون شکنی نکنه. امیدواریم این زن در آینده از یه بچه واقعی برای رسیدن به هدفش استفاده نکنه، وگرنه براش خیلی بد میشه. پرنده های پیک. همیشه قاچاقچی ها برای حمل جنساشون از چیزای بی‌ضرر برای اون ور مرز استفاده نمی کنن. بعضی وقتا یه محموله قاچاق میتونه به صدها یا هزاران نفر ضرر بزنه. وقتی از حیوانای بی‌آزار برای رسوندن محموله استفاده می کنن، همه چی بدتر میشه. مامورای گمرک لب مرز یه کبوتر قاصد گرفتن که مواد غیرقانونی حمل می کردن. اونا خیلی تر و تمیز تو کیسه‌ای که روی کمرشون چسبونده بودن مخفی شده بودن. مامورا میگفتن این اولین باری نیست که راهزنا این کارو میکردن، اما اولین باری بود که تونسته بودن یه پیک پردار رو بگیرن. انگار کبوترها بیشتر وقتها برای رسوندن مواد غیرقانونی استفاده میشن.
این یه روش راحت برای خلافکاراست. تشخیص این که کی پرنده ها رو فرستاده و فهمیدن مسیر پروازش غیر ممکنه. حتی اگه بخواین این مشکل رو حل کنید، پلیس نمیتونه پرنده ای رو تعقیب کنه که جایی پرواز میکنه که آدم نمیتونه. با این حال پرنده ها تبدیل شدن به یه سلاح انتخاب شده. هرچند اونا کاملا قابل اعتماد نیستن. موردایی بوده که پرنده نتونسته به خاطر وزن زیاد محموله روی زمین بشینه. آژانس‌های اطلاعاتی به طور منظم دارن پرنده‌های مشکوک رو تو مرزهای کولومبیا، کاستاریکا و آمریکا پیدا می‌کنن، اما هیچ کاری نمی‌تونن باهاشون بکنن. شاید مامورای مرزی یاد بگیرن با هواپیماهای بدون سرنشین پیشرفته بتونن این کبوترها رو بدون اینکه بهشون آسیبی بزنن ردیابی کنن. ماشین مخفی. اگه میخواین بدونین بدشانس واقعاً یعنی چی، این فیلم که بازرسی بین مرز آفریقای جنوبی و موزامبیک رو ببینید. پلیس محلی به یک کامیون پر از جارو مشکوک شد. شکل محموله برای پلیس‌های امنیتی گیج کننده بود. حق با اونا بود. یه پیکان مدل جدید زیر یه خروار کاه مخفی شده بود. یعنی صاحب ماشین چطور تونسته ماشینا رو توی همچین جای تنگی پارک کنه؟ ساختن یه مخفیگاه با این همه جارو دومین هنرشه. ببینید چطور دوتا مرد قوی هیکل جاروها رو از کامیون خارج کردن. انگار کار سختی بوده. فقط ای کاش لازم نباشه که قاچاقچی همه این جاروها رو به هم ببافه تا این عملیات ویژه رو انجام بده. در هر صورت اون خیلی وقت تلف کرده. خط لوله مشروبات الکلی. آره خب الان همه چی پیشرفته شده و کار کشف قاچاق اجناس برای مامورای گمرک راحت تر شده، اما این به این معنی نیست که خلافکارا حقه‌ها و کلک‌های جدیدی رو نکنن. هر قاچاقچی آرزوش اینه که مثل یه جاسوس رده بالا یا جیمز باند باشه که با چند تا وسیله کارشو انجام میده. ظاهراً سازنده این دستگاه تصمیم گرفته یه قدم به جلو بذاره و یه خط لولی مشروبات الکلی بین مرز دو کشور راه بندازه. مأموری مرزی موقع گشت‌زنی یه شیلنگ پلاستیکی دیدن که به عنوان لوله استفاده می‌شده تا مشروب بی‌کیفیتی رو بفرسته که تو ترانزیستور تخمیر شده بود. کلاً مرزبان‌ها 3 مایل لوله تو اوکراین پیدا کردن که به نزدیکترین روستا رفته بود. لوله بلافاصله جمع شد و تو یه جای امن دفن شد. متأسفانه صاحب این صادرات غیرقانونی پیدا شد و بازرسی هم انجام شد. ما موندیم چطور این قاچاقچی نابغه تونست تو رودخونه درست زیر گوش مامورای گمرک لوله کشی کنه. زنی با اسلحه. چیزایی هستند که حتی مرزبانای با تجربه هم غافلگیر میشن. انگار جاسازی جنس قاچاق تو ماشین یه چیز شناخته شده است. بعضی وقتا خلافکارا با نقشه‌های پیچیده‌ای میان. مرزبانهای مرز بین آمریکا و کانادا 30 تا 7 تیر تو ماشین یه زن 50 ساله پیدا کردن که توی کیسه بود و پشت باک قایمش کرده بودن. سیستم خیلی ماهرانه درست شده بود که مامورای گمرک بلا فاصله متوجه نشدند که ماشین چطور حرکت میکنه، در حالی که باک 2 قسمت شده بود و اسلحه ها آسیبی به موتور ماشین نمیزد و با بنزین تماسی نداشت. سازمان‌های اجرای قانون بلافاصله کسی که محموله رو سفارش داده بود شناسایی کردند و اونا رو به دادگاه کشوندن. اینجوری میشه که یه زن بامزه 50 ساله تبدیل میشه به یکی از فوق‌العاده‌ترین قاچاقچی‌های آمریکای شمالی. برای مثال مخفی کردن اسلحه تو اسباب بازی بچه‌ها. اونا حتی به این فکر نکردن که ممکنه یه بچه یهو بخواد یه کلکسیون از اینا داشته باشه. میکی موسا هم قاچاقی سفر می‌کنن. فقط جنس از مرزها قاچاق نمیشن، بلکه آدم هم تو این مرزها قاچاق میشن. خلاقیت بعضی از این مهاجرا به ظرفیت بدن انسان محدود شده. در لاستیک زاپاس پشت در کاپوت و دیوار مخفی صندوق عقبه. البته جاهای دیگه هم برای مخفی کردن یه نفر هست. مثلا میتونین یه نفر رو اونجایی که اسپیکر میذارین مخفی کنین. انگار مرزبانای آمریکایی یه مورد رو هیچ وقت یادشون نمیره. یه مرد خودش رو به شکل روکش صندلی درآورده بود، جوری که حتی میتونستی روش بشینی. ناراحت کننده است. اون میتونست از مرز رد بشه، البته اگه هوا و دما کم نمی آورد. اون از پلیسا خواست که اونو از این تله نجات بدن، در حالی که قاچاقچیا سعی میکردن تا جایی که میشه اونا رو مخفی کنن. اونا سعی میکنن مثل بقیه قاچاقچیای انسان اونا رو تو ماشین بپیچونن. موردایی بودن که مامورای گمرک بیش از 40 نفر رو توی کامیون پیدا کردن که زندانی شدن. حقه های زندان. آخرین حقه داستان امروز ما کاملا درباره قاچاق نیست. ما باید بهتون بگیم که زندان جاییه که اگه وسایل ممنوع از مرزش رد بشه، همه قانونا نقض میشه.
حتی بردن وسایل قانونی هم برای زندانی کار سختیه و بردن یه چیز غیر قانونی غیر ممکنه. نامه ها و بسته ها رو افسر آموزش دیده ای بازرسی میکنه. حتی زیر هر خورده نون رو هم چک میکنه. با این حال مامورا بازم چیزای غیر قانونی تو سلولا پیدا میکنن. موقع انجام وظیفه حتی باید ظرف مایع صابون هم بو کنن تا مطمئن بشن مشروب توشون نیست. اونا حتی تیکه های مجله رو هم بازرسی میکنن. مامورای وسیله ممنوعه پیدا کردن. حتی یه فرد عادی هم سخت میتونه به کبوترایی که قبلا دربارش حرف زدیم مشکوک بشه. این پرنده ها میتونن تو رسوندن این وسایل به زندان یه نقشی داشته باشن. اگه زندانیا خیلی خوش شانس باشن که دستشون به این وسایل ممنوعه برسه، مامورا باید سیستم‌های امنیتیشون رو عوض کنن. برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال ما رو لایک و سابسکرایب کنید.